یک روایت امام غزالی در مکاشفة القلوب خش میارد و همین روایت شمس الدین ذهبی در الکبائرش آورده است که در زمان پیغمبری موسی علیه السلام یک زن در بنی اسرائیل میزیست. بار نزد حضرت موسی علیه السلام اجازت خواست وارد شد. گفت یا رسول الله اینی اذنبت ذنبا عظیما و قد تبت منه الی الله. گفت ای پیغمبر خدا من یک گناه عظیمی را مرتکب شدم، پیش خدا که توبه کردم، دائم توبه میکنم، اما تو پیغمبر خدا هستی، فدع الله ان یغفر لی ذنبی و یتوب علی. دعای تو مستجاب است، تو پیش خدا دعا کن که خدا من گناهی مرا ببخشد، توبه مرا قبول کند. حضرت موسی با کنجکاوی گفت که و ما ذنبک، تو چی گناه داری ای زن اینقدر میترسی؟ تو مگر لطف و رحمت خدا را نمیدانی که قدر ترسانی؟ زنه گفت یا نبی الله اینی زنیت و ولدت ولدا فقتلته. ای پیغمبر خدا گفت من با زنا یک کودک حرامی تولد کردم و همون کودک در یک گودال در یک چقری انداختم، زیر خاکش کردم، زنده به زنده گورش کردم از شرمندگی و خجالت دنیا. وقتی این سخن گفت خون در سر موسی علیه السلام زد. جنایت ها ببینه، یک جنایت نه سبحان الله، یک جنایت زنا، جنایت دوم انمو تولد کردن فرزند حرامزاده و سومش کشتن یک طفلک بیگناه. حضرت گفت اخرجی یا فاجره قبل ان تنزل النار من السماء فتحرقنا بشومک. ای فاحشه گفت تز دفع شو از پیشم، من میترسم که با شومی و کثرتی تو یگان آتش از بالا میافته ما را میسوزونه، همه مردم هم میسوزونه، تز دفع شو. زنک دیگه گریان و بریان با سر خم با دل شکسته از نزد حضرت موسی خارج شد که جبرئیل علیه السلام رسید. گفت یا موسی این ربک تبارک و تعالی یقول لما رددت طائبة من الذنب اما وجدت شرا منها. گفت ای موسی الله بزرگ با تو مراجعت کرد که ای موسی چرا زنی را که از گناه توبه میکنه از پیشت راندی؟ تو مگر از این آدمی بدبخت ندیده بودی؟ چرا اینقدر آتشین شدی؟ چرا خودت اداره کرده نتونستی؟ آخی در گرد اطرافت اشخاصی هستند که از این گناهی زیادتر دارن، تو با اونا معامله میکنی، مناسبت میکنی، غضب نمیکنی و این زنه که بیچاره را دلش شکستی از پیشت راندی. حضرت موسی مات مبهوت ماند. گفت یا جبرئیل من هو شر منها. ای جبرئیل گفت از این بدتر میشه و از این بدتر و بدکارتر کی است کی با من میشناختمش؟ حضرت جبرئیل گفت تارک الصلاة عامدا متعمدا. از این بدتر ترک کننده نماز قصدن، کسی که قصدن نماز ترک میکند، کسی که قصدن نماز نمیخواند. سبحان الله. شیطان رو ببینه که با یک ترک سجده کردن رونده شد، رونده درگاه الهی شد، ملعون شد. آدم بی نماز در یک شبانه روز 34 سجده فرضی را ترک میکنه، پروا نداره، پروا نداریم. سبحان الله. اندیشه نمیکنیم. حضرت مولوی یک قصه عجیب آورده است نسبت اون که شخص تا زمان صالح است، تا زمان خدا ترس است، خدا پرست است، تا زمانی که در عبادت قایم است، وقتی که یک گناه میکند گریه میکند، توبه میکند و ناله میکند، خداوند گناهش میبخشد و در عوضی همون یک حسنه ترک شدهش 10 حسنه در نامه اعمالش ثبت میسازد. زیرا خدای تعالی توبه کننده را دوست می‌دارد. خدای تعالی توبه بنده های مؤمن میپذیرد. از همین خاطر شخصی که اگر مبادا خدای نکرده در نماز در خواب ماند، بعداً توبه و ندامت کرد، پیش خدا گریه و التجا کرد و نماز قضا خواند، خدای تعالی گناهش میبخشه و از بدش بیشتر زیادتر ثواب براش عطا میکنه. این خیلی آدم حتی شیطان ای خوب بدون میکنه که بخیر جلو نماز تا بخون یا روزمان بته. حضرت مولوی قصه میکنه
در خبر آمد که آن معاویه خفته بود در قصر در یک زاویه، قصر را از اندرون در بسته بود که زیارت های مردم خسته بود. میگه در خبر اومده است که حضرت معاویه رضی الله عنه در شهر دمشق در داخل قصرش در ایدرون محکم کرده و در یک گوشه خواب است. در که محکم نکنه خوب کریش میمونه لوخی. از زیارت های مردم خسته بود. میگه حضرت پادشاه بود اخی، امیر المؤمنین بود. روزی نبود که 100 200 500 نفر به زیارتش نیاین از او چیزی طلب نداشته باشند. قصر را از اندرون در بسته بود که زیارت های مردم رسته بود. ناگهان مرد و را بیدار کرد، چشم چنبیک شد پنهان گشت مرد. نخواست یک از بیدارش کرد که یا امیر المؤمنین بخی که دیر کردی وقتی نماز شده است بخی. چشماش شد که او مرد جای نمیتوه. گفت اندر قصر اشخاصی نبود کیست کین جرأت نمود، کیست کین گستاخی و جرأت نمود. حیران شد. ای بچه گفت در قصرش که نبود، ای آدم گستاخ و ای آدم به غیرت کس که اومد برای خوابون بیدار کرد. گفت های تو کیستی، نامی تو چیست؟ با اوش بلند کرد که مردک بجا نشه که برو تو کی؟ گفت های تو کیستی، نامی تو چیست؟ گفت نامم فاش ابلیسی شقیست. برم از شیطان. گفت منم ابلیسم. گفت بیدارم چرا کردی بجید؟ حیران شد. گفت بیدارم چرا کردی بجید؟ راست کو با من مگو بر قصد زید بر عکس زید. او تو که شیطان باشی وظیفه تو گمراه کردن مردم، تو برای چی مرا بیدارم کردی؟ گفت هنگام نماز آخر رسید، سوی مسجد زود می باید دوید. شیطان گفت است که این مرد که خوب وقتی نماز شده نماز نمیخونی دعوای مسلمانی میکنی. گفت هنگام نماز آخر رسید، سوی مسجد زود می باید دوید. عجل و طاعات بالفوت، عجل و طاعات قبل الفوت. گفت مصطفی چون در معنا می بسفت. آخی مگر پیشوای شما محمد صلی الله علیه و سلم نگفت است عجلوا بالصلاه قبل الفوت؟ پیش از قضا شدن نماز به نماز تعجیل کنه، نماز بخونه، خبر نماز خونی. عجوبت کورا ببینه. همو قدر وزیر و قدر امیر و قدر درباری وقتی نمازی بامداد قضا شده است معاویه را بیدار نمیکنن از ترس اون که مبادا غضب کنه وظیفه بگیرم. شیطان اومده است بیدارش کرده است. وزیراش درباریان گر وزیر از خدا بترسیدی آنچنان که از ملک بودی. اگر ابی وزیرو هم خیلی که ای پوچو میترسن ای خدا میترسیدن یا ملائکه بشیدن. گفت نه این غرض نبود تو را. گفت نه این غرض نبود تو را. گفت رو تصیح نکن، تو شیطانی، تو برای او بیدار نمیکنی که ای نماز دیر نکنم و برم نمازی خدا را بخونم که بخیر رهنما باشی. مرا دزد آید از نهان در مسکنم، گویدم که پاسبانی میکنم. دست خونت بیاید و بگوی که چیکار میکنی در خونه، بگه پاسبانی میکنم مولتا باورش میکنی. او تو خونه سوخته تو دزدی نمازی. تو چه خیل مرا اومده برای بیدار کردن؟ مقصدی تو دیگه چی است؟ کو گبزن چی است؟ معاویه هم بسیار زیرک بود. پس عزازیلش بگفت ای میری داد مکر خود اندر میان باید نهاد. شیطان گفت که ترفن کردن نمیشید است. گر نمازت فوت میشد این زمان، میزدی از درد دل آه و فغان. اگر حوزی نمازت قضا میشید داد و فغانت گوشی فلک کر میکرد. یک هفته دیگه در ایدرون محکم میکردی و پیش خدا گریه میکردی، ناله میکردی، توبه میکردی که خداوند گناه ما ببخش. گر نمازت فوت میشد این زمان، میزدی از درد دل آه و فغان. آن تأسف و آن فغان و آن نیاز درگذشتی از 200 ذکر نماز. ثواب یک نماز اوسو بسته ثواب 200 نمازت میگرفتی.
اگر من ترای چیده میگفتم در خواب میموندی. برای من ترا میدونم تو چی کسی، تو صحابی پیغمبری. بعد گریه و ناله را میبرداره، دیگه در موتم میشیره، لباس سیاه در بر میکنه، دیگه خنده را فراموش میکنه، طعام فراموش میکنه، بعد گریه و ناله که نمازم قضا شده است. من حسودم، از حسد کردم چنین. من گفت بخیلم، با بخیلی ای کارا کردم. هم یه ثواب بگی چون میکنی 200 ثواب. من حسودم، از حسد کردم چنین. من عدوم، کاری من مکر است و کین. خداوند متعال در قرآنش با شما را تاکید کرده است. کمثل شیطان اذ قال للانسان اکفر، مثل شیطان که وقت انسان میگه که ای انسان کافر شو، فلما کفر قال انی بریء منک انی اخاف الله رب العالمین. اما وقتی که انسان کافر میشود، گناهکار میشود، تارک الصلات میشود، میگه من ای رنگی تو بیزارم، گم شو، من از خدا میترسم، من از پروردگار بزرگ میترسم. ببینه اگه سوال میشود که برای چی ما در خواب غفلت میمونیم؟ نه شیطان بدور مون میکنه، نه شیطان انسی و نه شیطان جینی. سببش چی است؟ سببش اون است که پروای نماز نداریم. نماز مو فوت خیر میگوی قضایی میخونم بشو، خداوند ببخشش، با توبه ما میخیلای، خداوند ببخشش. اگر ما هم مثل حضرت معاویه، مثل دیگر صحابه های بزرگ پیغمبر، مثل بزرگای این ملت ترک نماز جنایت میدونستیم، گریه میکردیم، آه میکشیدیم، فغان میکشیدیم، قسم به خدا شیطان میومد بدارمون میکرد. تا تو بودی آدمی دیو از پیت، میدوید میچشانید اومیت. چون شدی در خوی دیوی استوار، میگریزد از تو دیوی نوبکار. تو وقتی که آدم بدی، مسلمانی واقعی بدی، شیطان کوشش میکرد که تو گمراهت کنه. امروز تو ای شیطان در شیطان تر شده، دیگه چیکارت میکنه؟ اوکی او کارای تو میکنی، شیطان خودش سر حساب کارش نمیره. یک مرد سفر میکرد است، در کتب قصه اومده است، سفر میکرد خودش تنها. سفری به تنهایی بسیار مشکل است، هم عذاب جسمانی دارد هم عذاب روحی. تنها با کی دم میزنی آخی؟ ناخواست یک شخصی اومد سلام علیک کرد، قطیش گفت کجا میرای؟ گفت فلان طرف عزم سفر داریم. گفت منم امروز میرم. دیگر همین قدر خشنوده شد، رفیق گفتم هر دو با هم صحبت کرده و چک چک کرده، یک شبانه روز شریک بدن. روز دیگر او رفیقش خسته با از امون راهی که اومده بودن قفا گشت. یه حیران شد، گفت ای برادر کجا میرای؟ گفت از همین تو گریخته استم، میگریزم ای پیشه. ای خانه سوخته آخی رفیق در سفر رفیقش نمیپرتویا و تو هم سفری مویی. این خلاف جوان مردی است که آدم در راه برادرش ترک نو کیدتش کنه بروا. ای خانه سوخته گفت من برادری تو نیستم، من شیطانم، من اومدم که تر ای راه بزنم ببینم تا ایمان در شیطان تر و ماهرتر بدهی. آخی ما با ترک یک سجده الهی اینقدر رانده شدیم، اینقدر لعنت مو میگین، نام ابلیس به زبان میاره در و لعنت الله علیه میگین. و همراه تو شریک شدم 34 سجده فرضی الهی را ترک کردی. رود در گور در ترس تهلکه غلطیدم که مبادا خدای نکرده به شومی تو یگان علاوه عثمان بغلطه مرم بسوزونه. درفشه من ای رنگت بیزارم. گفت شیطان که رانده شد بجز یک خطا نکرد، خود را برای سجده آدم ریزا نکرد. شیطان 1000 مرتبه بهتر زی بی نماز، کو سجده را به آدم و این بر خدا نکرد. پس حکم نماز بسیار سخت است برادرای عزیز. ولی همون شخصای تاریک صلات هم میپرسی که چرا نماز نمیخونی؟ میگه نفقه اهل بیت مجبور میکنه، کار مجبور میکنه. سبحان الله. خداوند متعال در قرآن بزرگش تأکید کرده است یا ایها الذین آمنوا لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر الله و من یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون. صدق الله عظیم. ای مسلمانان، ای کسایی که دعوای ایمانداری میکنید، ای کسایی که دعوای مسلمانی میکنید، مال اموال دنیا، وظیفه و منصب دنیا، زن و فرزند،
زینهار که شما را از ذکر خدا و از عبادت خدا غافل نسازد. هر کسی که از عبادت دنیا به خاطر مال و ثروت، به خاطر زن و فرزند اگر غافل می شود، این از زمره خاسرا است، از اهل دوزخ، از اهل جهنم است، از زیانکارا است. خداوند ما و شما را تحذیر داده است. در خبر اومده است پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمود: من فاتته الصلاة فکأنما وتر اهله و ماله. حضرت امام بیهقی در سنن الکبری و امام طبرانی در معجم اوسط از صحابه پیغمبر نوفل ابن معاویه روایت میکنند که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: کسی که یک نمازش قضا میکنه خانمانش از دست داده است، گویا که زن فرزندش از دست داده است، مال و ثروت دنیا را از دست داده است. این جنایت نماز میدونه تو کدام درجه های؟ اگر تمام خانمانت از دستت بروه، تأسف یک نماز نداره، خوف یک نمازی که قضا میشوه و ترک میشوه از شما نداره، نخواد برای نفقه فرزند از بحر عبادت خدا بگذاری. خونت پری گندم که رزق روزی فرزند خدا میته، تو نمیتی. او فرزند که خدا داد رزق روزیش او را مهیا های. 120 روزه در شکم مادرش علاقه خدای تعالی رزق روزی او را مهیا کرده است. تو جنب جوش میکنی و رزق روزی را خدا میته. وقتی تو رازق نمیشناسی، وقتی تو با بهانه اون که من فرزند من نان میتم عبادت خدا را ترک میکنی، فردا روز قیامت هم فرزند از گریبانت میگیره که همین پدری بدبختی ما بنان حرام ما را کلام کرد. زیرا که در وقت نماز عمل حرام ای. اگر به خاطر عمل نماز ترک شوه، نماز قضا شوه، اون عمل برای صاحبش حرام حساب میخوره. پس شخصی که عقل داره و فراست داره هیچ وقت باید این کار نکنه. در ماه شریف رمضان الحمدلله شیطانا زنجیر پیچ بدن، مسجدها هم مال نمازخوان بود. در نماز بامداد بعضا مسجد قضاخوان می اومدم که 3-4 صف. این سحر اومدیم اکم صف یکم پرنه همی صف نیستن. از او طرف نمیدونم چند که خالی بود، نه که از این طرف باید 20 کسی دیگه در جا بود. صف یکم ده نمازخانه کجا شدن؟ سوال می افته مردم کجا شده؟ مگر نماز فقط در ماه شریف رمضان ای؟ در غیر رمضان نماز فرضی برای شما چی ساقط می شود؟ از خدا بترسی، اندیشه کنی. انشاءالله این هفته کنه شد هفته آینده در موضوع فضیلت نماز جماعت و حکم شخصی که نماز جماعت ترک میکند مفصلا با شما صحبت میکنیم و باز تاکید میکنیم که این نماز فریضه الهی است. این فرمان و امری نه یگان پادشاه است، نه یگان وزیر است، نه یگان عالم داملا است. این امری پروردگار بزرگ است. این امر حبیب خدا محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم است. اگر دست در زر باشه که وقتی نماز شد باید نماز بخونی. نماز از خاصتا از مرد به هیچ وجه ترک نمی شود تا زمانی که ذره عقل فراست در سر داری نماز میخونی. شما میفهمی که این نماز چقدر جدی است. شخص بیماری بستری است، به زور نفس میکشه، اگر همین عقل داشته باشه، همین کمک کلش جمونده بتونه، در همون صورت نماز از او ساقط نمیشود. حتما باید فریضه الهی را ادا کنه. در ممالک اسلامی حکم تاریک صلات از عاق پدر سخت‌تر است، زیرا این عاق خدا است. حکم تاریک صلات از رد معرکه را بدتر پستر است، زیرا این عاق خدا است. بسیار مسئله جدی و مهمه برادرها، جدی بگیره، حاضر نفهمه. حدیثی که در بالا گفتیم از امام بیهقی و حدیث بسیار معروف است، در موضوع نماز عصر اومده است. یعنی که در صحیحین چیزی که اومده است، پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفت الذی تفوته صلاة العصر فکأنما وتر اهله و ماله. مسلمانی که نماز عصرش فوت میشوه خانمانش از دست رفته است. یک نماز عصر اگر ترک شوه میگه خانمانش، زن فرزند، خانه و در مال و ثروت و مرسدس پرده همش از سرش مسبیل موند.
اما اون روایتی که من کردم مطلق مادام که صحبت درباره نماز می رود از امام بیهقی و از امام طبرانی آوردم که پیغمبر صلی الله علیه و سلم مطلق گفت هر کسی یک نماز ترک میکنه، خواه نماز عصر است، خواه نماز بامداد است، خواه نماز پیشین شام خفتن است، خانمان خچه از دست داده است. پروردگارا چشمامون باز کن، چشمای قلبمون باز کن تا بزرگی عبادتی، تا بزرگی نمازی تو را احساس کنیم، جدیت مسئله، جدیت فرض الهی را احساس کنیم، پیخست کنیم. و پروردگار و مساعدت فرما که 5 وقت نماز این فریضه ای را که در ذمه ما گذاشته ای و این هدیه ای را که به حبیب محمد صلی الله علیه و سلم و امت سربلند او عطا فرموده ای به کم و کاست انجام داده و به رحمتی تو واصل گردیم به رحمتک یا ارحم الراحمین. خب یک عده برادرها دعا طلب هستند. در حق برادر اسلامی من حاجی بحرالدین دعای خیر میکنیم که خداوند از جمیع بلاها نگهبانش باشه و جمیع مراد و مقصوداش حاصل گردانه. یک برادری همنام داریم با نام داملا عبدالرحیم. دین زنگ زد گفت داملا یا تو باشه درباره مسجد سنت پتربورگ با شما صحبت داشتیم. این امام خطیب همون مسجد است، صداوی میگن در سنت پتربورگ. ما گفتیم به نام امام اعظم ابو حنیفه مونش، صداویش چیه؟ خب گفت که مسجد وسیع کردیم، با وسیع ترش کردیم و طلب دعا کرد در حق برادر مدام عبدالرحیم که واقعا مجاهد است، خدمت بسیار بسزا میکند و در حق تمام برادرای مسلمان و نمازگزار ما که در شهر سنت پتربورگ و در تمام شهرهای روسیه هستند دعا میکنیم که خداوند سربلند چو نگه دار و پروردگار را با آبرو و عزت، با جیبی پر، با غنیمت های فراوان و خانه و دیار برگشتن براشون نصیب روزی گردان. خب در حق برادرمو بختیار جان دعا میکنیم که خداوند وظیفه و منصبش بازم بلندتر گردونه و در حق تمام محبان خدا و محبای اسلام در هر کار و وظیفه‌ای که باشن دعا میکنیم پروردگار از جمیع گزند بلاها نگهبان شو باش و خداوند فردا روز قیامت به دیدار به مثال خویش برسان شد. خب در حق برادرمو حاجی حسن الدین دعا میکنیم. یک برادر داریم حاجی حسن الدین، قوم مسجد ما است. یک زمان در آزادی زنان زندگی میکرد در منطقه 8 مارت. حالی کلخوزی روسیه رفته است، از بس که محبت داره میآید به مسجد ما را. هفته گذشته 3 فرزند شد دعوت کرد اگر خبر داشته باشه ما یا اداره کاری شده گیم در همین مدت همین قزاقان او صاحب اداره کاری شده است مسجد قزاقان. آورد هر 3 فرزند وظیفه دار کرده است، هر کدومش یک وظیفه اسپوری. اونم کاندیسیونری که چسبونده است همین بابای حاجی چسبونده استایش. در حق خودش فرزنداش دعا میکنیم که پروردگار محبت شد با اسلام و با پیغمبر خدا محمد صلی الله علیه و سلم و با علما و داعیای اسلامی بازم بیشتر زایی‌تر گردانه و فردا روز قیامت همراه محبانش حشرش سازد. در حق برادر فروخ جان دعا میکنیم که پروردگار جمیع مراد و مقصوداش حاصل گردانه و سعادت دارین نصیب و روزش گردانه. خب در حق یک برادر میگه که در حق من و برادرم که خانه نداریم، برادرانم که خانه ندارند دعا کنید خداوند تو را و برادرات صاحب خانه کنه و تمام مردم مسلمان رزق روزیاشون فراخ و وسیع گردونه که محتاج کسی نباشن. خب یک برادر میگه از شما خواهش می نمایم که در حق اهل عائله امان و خاصتا در حق خود من دعا کنید که من حالا دانشگاه ملی تاجیکستان هستم و کار در آمدنیم. خدا یار و مددگار ما و شما باد. این بهترین دعا را خودت کردی. خداوند یک کاری خوب برات عطا کند و کسب و کار مانع نمازی ت نگردد و خداوند فرزندات هم مثل خودت محب نمازخوان بزرگ شوند. آمین یا رب العالمین. یک برادر داریم به نام علی شیر عزم سفر روسیه داشته است. در حقش دعا میکنیم که پروردگار سفرش به خطر بگردونه و جمیع مراد و مقصوداش حاصل گردونه. ربنا آتینا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار برحمتک یا ارحم الراحمین.